الان آقا مهدی آماده میشه که یواش یواش این درب قدیمی رو که حالا گذاشتن اینجا خوردش کنه، از نبشی استفاده کنه. نبشی 5 نبشی خوبیه و کلفت هم هست. من دیگه حیف اومد حقیقتش اینو بندازم دور، گفتم خوردش میکنیم ببین نداره، خوردش کنیم که بریم بندیم سر جاش. حالا بریم ادامه کارو بگیرم. این حفاظ کنتورهامون هم تموم شده دیگه، الان فقط مونده لوله‌هاشو بزنیم. الان این لوله رو چسبوندم، بچه‌ها رفتن لوله‌ای و ایراد داشتن اونو عوض کنن. یه لوله هم اینجا بزنم، این ورقم گذاشتیم برای اینکه این لوله ها رنگشون عوض نشه، این نه ازش رنگش عوض شه. اینم بزنم و دیگه ورقش بندازیم و تموم. نمیدونم چه معنیشه. یه دفعه صبر کن یه دقیقه.